بله. اون رو سرتون بستین گلبنیه؟ بله. گلبنی مال لرستان میشه دیگه. بله من خورم باده. Bien rohani beve. نه تو نه هات ریوری پیارسی. مادام روستان نونواییش همینه؟ بله. دیگه نونوایی نداره. نون لواش عادیه یا از این خشک‌هاست؟ نون لواش عادیه. قدیمی ها هیچی دو آبادی همه پر بیده کاشکاش. همه آبادی ها پر میخورن. بله دیگه مجاز بود دیگه اون موقع. سوزی مراتیم میچیم تا این موقع. این موقع هم مراتیم تق میزنیم. سلام. خسته نباشی. یاد جوونی ها کردی یا؟ ماشاءالله. سلام. خوبی عشق خانم؟ حال شما خوبه؟ خدا سلامتی بده. چیکار میکنی؟ چیکار میکنم؟ من اینو بفیلم کنم، پیداش کنم. آها. سایبون درست میکنی؟ یک کولای ببریم، کولای. سایبون. آها، سایبون درست میکنی. اینجا مغازه چیه؟ مغازه بادیمون. بفهمید. مغازه لوازم خونگی اینا دارید. خونگی اوله آقا. آفرین، آفرین. مشتری هم نداریم. چرا مشتری نداری؟ نمیان مثلا. همه اینا شهر خرید میکنن ها؟ من میاد یا دورگرد میاد. مشتری نداریم به خدا همین. یا دورگرد میاد. اینا لباس خونگی هم داریم، همه چی هم داریم، همه. اوچاخونو بردیم داشتی که گذاشتی که سرگرم بشی بیشتر. سرگرم. آره دست شما در رفت. اینجا یورستانه. آره. همه چی داره. همه چی داره. آره. آب خوب داره. آب بد داره. خودتون قدیم کشاورزی چیکار میکردین؟ کشاورزی قدیم چیکار میکردین؟ گندم میکاشین ها؟ گندم می‌بریم، برنج می‌بریم. گندم قبلا خیلی برکت زیادتر بود. خیار می‌بریم، شومی می‌بریم. همه چی می‌بریم. اینجا روستای شیروان. شیروان دیگه بخش شده دیگه. بخش شیروانه. بعد روستام دیگه شکلش از دست داد دیگه. درسته؟ حالا قراره بشه شهر فعلا. حالا که نشه. دوست دارین شهر بشه؟ شهر که بشه مشکلاتش بیشتر میشه. آره. مشکلاتش بیشتر میشه. آره. دیگه اون روحیه روستا و اون آبادی روستا و اون این صمیمیت هم از بین میره. یه 4 بار زمین ما بس اینقدر باید پول بدی دولت. آره اینقدر باید پول بدی، اینقدر پولم بدی سیرم نمیشن. هی باید پول بدی، هی باید پول بدی. بله. شما خودتون اهل همینجا هستین؟ بله. چیکار میکنید؟ ما کشاورز. چی دارین کشاورزی؟ گندم، چلتو. گندم دیمی یا آبی؟ آبی. اینجا دیم کمتر میکنن آره؟ دیم نیست. بسیار عالی. اینم دوچرخه 26 قدیمی. خانم دلینا خسته نباشید. سلامت باشید. خوبید انشالله. سلامت. این الان نون لواش عادیه یا از این خشک‌هاست؟ نون لواش عادیه. عادیه. مال سنتی آتش عشایه. خب شما الان چند سال این کار انجام میدید؟ ما الان 5 ساله، حدود 6 ساله دیگه. 5 ساله با همکاراتون انجام با میدید؟ همکاران داریم انجام میدیم این کارو. بعد نسبتی داریم ما؟ جاریمون. جاری هست. بسیار. یعنی این نونوایی کاملا خانم‌ها اداره میکنن. مال خانم‌ها. بعد کجای ایران هست اینجا؟ اینجا روستای رحیم آباد، شهرستان بروجرد. الان ما 6 سال این کار رو داریم انجام میدیم با خانم‌ها. خدا قوت خسته نباشید. مغازه چه خوبه اینجا باشه؟ بله. شما خودتون چیکار میکنید؟ بیکاره خونیم. کار کشاورزی دارین؟ نه داشتیم الان من بازنشست. الان بازنشست شدید. به به. شما ماشاءالله چهره خندان و خیلی خوش برخورد و اون رو سرتون بستین گلبنیه؟ بله. گلبنی مال لرستان میشه دیگه. بله من خورم باده. سلام. خوبی خانم؟ حال شما خوبه؟ خانم دلوان تشریف دارن؟
سلامتی خیلی انشالله. خوش آمدید. خسته خوب نباشی. انشالله. خدا سلامت قوت. باشی. به به چه گلای زیبایی. قابلتون نداره. گلا خودتون. بله کار خودمه. خیلی بله، کارا رو بله. دوست دارم چون کشاورزم، بچه کشاورزم، روستایی ام، برای همینم طبیعت رو خیلی دوست داریم. بسیار عالی. و زمین و طبیعت هم مادر انسانه. ما الان کجا هستیم خانم دلوان؟ شرکت تعاونی روستایی زنان شیروان. بله. من الان یه مغازه این بغل چیز کردم متعلق به شرکت تعاونی شماست درسته؟ بله بله. و بسیار فعال بودن. با شرکت مردم. تعاونی ما مهندس از سال 73 تأسیس شده. بله. ابتدا هم با یه فروشگاه مصرف شروع کردیم کارمون رو، بعد با صنایع دستی شروع کردیم. از سال 73 یعنی با 34,000 تومان من شرکت رو ثبت کردم. آفرین. خانم پاپی خسته نباشید. خیلی ممنون، تشکر. شما هم خسته نباشید. یعنی این کار اصلی نوزدان و اینا رو شما انجام میدید یا؟ بله. اینو از قبل که مثلا بچه بودی این کار رو بلد بودی؟ یعنی ما از بچگی این کار رو انجام میدم. مادری میاد البته. مادر نون خونگی میزدی؟ بله، این مال نون خونگی. سلام. بعد باید خانم پاپی چی شد تصمیم گرفتی این کار رو با هم انجام بدید؟ از طرف خانم دالبند اون پیشنهاد این کار انجام بعد ما هم استقبال کردیم، با خانم دلیران ده صحبت کردیم با همون. بعد صندوق خرد زنان هم هستیم، ده عضو صندوق خرد ما خانم دلیران ده این کار خوش و اشتیاق هم داشتیم بهش، چون علاقت داشتیم به این کار انجامش دادیم. و روستام احتیاج داشت به این کار. بله واقعا خیلی هم استقبال کردیم خدایی. یعنی نونوایی قبلا نونوایی بود اینجا؟ نه اولین نونوایی اینجاست. یعنی شما اولین نونوایی داخل روستا بود. شما آقا ماشاءالله خوشتیپ بودن. رسمیتی هم نداریم. دنیا همون خدا رو داریم بالا سیهونه. انشالله من هستم. برو چاقو رو بیار برای جا. چاقو رو بریم داستی که ببارم. این زندگی منه. هیچ نه کشاورزی دارم. بزرگم نه کشاورزی دارم، نه خدا وکیل. همین دکه با پروردگار. بفهمید پایین حالا اذیت نشید. شیروان. روستای شیروان. اینجا آره. روستای شیروان. آره. شیروان مال کجا میشه قربان؟ مالا بروجرد دیگه. بروجرد. بله. تو استان لرستان. استان لرستانه. و مردم اینجا بیشتر چیکار میکنن؟ یا مردم اینجا کشاورزیه. کشاورزیه. بیشتر کشاورز دارن. بیشتر کشاورزن. همه کشاورزن. ماشاءالله همه دارن. خوشنشین بودیم. الان خودم 84 سال من. ماشاءالله بجون 1320. قدیمی ها هیچی دو آوادی همه پر بیده کاش همه آوادی ها پر بیخواه. بله دیگه مجاز بود دیگه اون موقع. سوزی مراتیم میچیم تا این موقع هم مراتیم تق میزیم. همسرتون تو قید حیات هن؟ فوت کردن؟ سن شوهرم مرده، همش هم برادرش هم مرده، ایش شیر جمعه شد. خدا رحمتشون کنه. مرسی شوهرم. الان دیگه تنها شدین دیگه؟ الحمدلله بچه هم سلامت. بله بچه ها که هستن ولی خب سلامت بون. اما هر گل یه بوی داره. آها ببین آره منم می‌خواستم هر گل یه بوی داره. هیچ مسلمانی به شوهر نمیاد. آره دوستش داشتی آره؟ دوستش نمی‌داشتم. گفتم کاش حالا هم بمیریم. هر دکمو با یک بمیریم. و از اون قبل شما از قدیما خب پدر مادرها زیاد نمیذاشتن مثلا دختر پسر با هم آشنا بشن، مثلا خود پدر مادرها انتخاب میکردن. های اول وجود انتخاب میکردن. الان در دوره ایما بی هر که دوست داشت خوش یعنی دوست داشت شوهر ممکن باشه. ولی شما دیگه ساختار شکنی کرده بودین میرفتین سرابم دیگه. میرفتیم بازی. میرفتین بازی میکردین؟ مثلا این پیکانه خیلی قدیمیه درسته؟ یادت این پیکانه استیشن بهش میگفتن. این حداقل فکر کنم مال 50 سال پیش هست. بله بیشتر از 50 سال داره. یادش بخیر باز سالم نگه داشته. خرید فروشی ندارن الان. بله. این خودشون هم نگه داشتن همینطوری دارن. حالا این تاریخ دیگه این الان 50 سال 60 سال خدمت داره. آره.
اون منویسمشون سر من نگاه کن باشه اینجا آقا کارتت مشکل داره کارت من تازه گرفتم خدمت درست سرش خسته نباشی. خواهش میکنم خیلی خوش شما اومدید. خانم خانم حدادی. خانم عدی اینجا کجا سلام؟ اینجا بخش بروجه روستای شیروان. شیروان. بله. و این مغازه؟ مغازه همین مال شرکت هابونی زنان شیروانه. زنان شیروان. بله. یعنی خود خانم‌ها اداره میکنن. بله. یعنی اینجا مایحتاج مردم میارید و بله. در واقع ما خدمات- تمام بیشتر کارا روستان هم انجام میدیم. چه کارایی؟ از لحاظ هر چی کاره که مثلا مال میخوان برن شهر ما واسهشون انجام میدیم. آها یعنی کار سفارش هم شهر داشته بله، باشه شما انجام بله. میدید. چیزی سفارش بده چیزی آره مال رابط مغازه باشه مثلا با دستگاهمون کارا بانگیشون و هر چی کار که داشته باشن ما انجام میدیم. بعد این اتحادیه کی شکل گرفت خانم؟ این اتحادیه مال شرکت زنان سال 1170. 70. بله. از سال 1170 شما دارید بله. اینجا مشغول. بله. و همش هم خانم‌ها اداره میکنن. بله. خانم هست. چی شد این تصمیم گرفتید؟ حالا با همراه خانم دالبند ما که شروع به کار کردیم بعد اینجا رو هم راه اندازی کردیم بعد من مثلا مسئول شرکت تاوانی فروشگاه مصرف فروشگاه. شدم. یعنی بله. احساس کردین که روستا احتیاج داره به بله این کار درست. دیگه. بله. شرکتمون الان فعالیت‌های زیادی داشته از جمله همون کشت زعفران، فروشگاه مصرف، کارگزاری بیمه روستایان و عشایر و صندوق‌های خرد زنان روستایی که جزء یه فعالیت دیگه است و واحدهای اعتباری که چند سال تعطیل شدن و خبری از اونا نیست. و 2 سالم توی اون کرونا سال 99 400 ما با سازمان ملل یه پروژه بین‌المللی کار کرد. 2 تا پروژه بین‌المللی داشتیم، سازمان بهداشت جهانی و تونستیم توی اون پروژه 40 کارگاه برای 3 شهرستان ازنا و علیگودرز و بروجرد روستاهای مختلف برای زنان سرپرست خانوار ایجاد یا احیا بشه. آفرین یعنی شهرستان‌های دیگه هم کار کرد. بله 3 تا شهرستان ازنا و علیگودرز هم کار کردیم. 11 تا کارگاه علیگودرز، 11 تا ازنا، 16 تا هم بروجرد. خدا رو شکر کارگاه‌های خیلی خوبی بودن، الان هم مشغول به کار هستن، مشغول به تولید هستن. سال‌های قبل هم تشریف آوردید از بله ما یه بار دیگه هم خدمت شما رسیدیم. و در این مورد ما زحمت زیادی کشیدیم با نظارت جهاد کشاورزی، مهندسین عزیزی این ارگان. مسئول چونو خمی شما هستید. سلامت. حالا قدیما خودتون هم نون می‌پختین آره. هنوز هم دوستان نون می‌پزن؟ آره نه الان نه هیچ کاری به قول من نون تشی. آره آه؟ آره الان هیچ کاری نمی‌کنم. الان دیگه نمی‌پزن. نه بیان اونو بیارم. شما الان چند سال مشغولید اینجا؟ 5 سال 6 سال کار 5 سال در واقع به اتفاق هم دارین کار آره می‌کنید. با جاری. خسته نشدید؟ نه سرگرمی خوبه. همین که مردم هم دارین خدمات میدین خدا خیرتون بده. بله درسته. فقط قدر نمیدن بعضی. همیشه از اینجا نون میگیری؟ همیشه که میگیریم ما، چون از این نون نگیریم مثلا سیر نمیشیم. بچه کشاورز باید با نون و لقمه بخوره که تا غروب تغذیه بدنش باشه. ولی تو کشاورزی اگه با نون نخوری خالی مثل بچه شهر بخوری که نمیدونی. تو نون اینجا چطوره؟ نون اینجا اگه خوب نبود که همه آدم تو صف وای نمیستادن. چه خبر؟ خوش خبر به خوب نونیاش خوبه نون خوب. چیکار میکنی شما؟ کشاورزی میکنی؟ نه کشاورزی داریم آره. چی داریم کشاورزی؟ کشاورزی داریم همش با زاتایلا بی اوی. آب نداریم هیچی نداریم. انشالله که به برگرد. خدا. انشالله. شما همین دوستا هستی؟ بله همال روستاییم از اینجا هم نون میبریم. وقت آردش خوبه نونش هم خوبه.
خدا خیر. بله، دستتون مبارک. سلامت باشین. قدیما بهتر بودی الان بهتره. ارتباط مردم با هم دیگه قدیمه خوبی هرچی داشتیم با یک مرد. قدیمه خیلی خوبی. این خونسا ما هنه خونسا اون ما این مرد اما ایسه ده هیچ کمونه هیچ کنه بیام. الان که هیچ کی خونه هم دیگه هیچ نمیرن. کنه بیام. ما گرونی هنه بیام. آره دیگه این شرایط هم باعث شده دیگه گرونیا و قدیم شب نشینی ها اینجا هم داشتین نه شب نشینی ها زیادی بود. همه چی. شب نشینی ها چطور بود؟ میوه نی. میوه نبود. یه شومیلی بی یه نخود کشمشی بود. نخود کشمشی بی دنم برشته بی. بعد میشستن صحبت میکردن داستان میگفتن. خوشم تلویزیون هم نی. خوشم چپ مزن دوره مزن مرسخست. تبل و دایره میزدن میرقصیدن. مرسخست. اون زمان برنج مثلا بونی برنج 5 منی 5 من بخریم مولی چند 200 تومن 200 الان اقیم بخریم 1 میلیون 1 میلیون دو 1 منی تازه همینجا برنج میکنن. آره برای گرونیه کاری دارن رعایتی هم ماشاءالله مرتبن خدا هم بیشتر بشو بده گرونیه گرونی ما هم گرونی بیداد میکنه. از بله نظر لطف پروردگار شکرگزاریم که باز زنده بله همین شکرگزاری هم خودش جای سپاس داره. برینم چاقونو بده زنده نداری بخوریم الحمدلله خدایا شکر بدنم سالمه خدا را شکر خدا رو شکر. آفرین این سلامتیه واقعا. سپاسگزار پروردگارم چی نه هیچ وقت نبود با دستگاه مثلا کارهایی که میخوام برم بانک ما انجام میدیم. یعنی دستگاه آب بانک هم گذاشتید بله. کار بانکیشون هم انجام بله میدید. اما هر کاری که داشته باشن ما انجام میدیم. خدا خیرتون بده. باشه. و شرکت تابونی اعضاش چند نفرن؟ اینجا اعضاش فکر کنم الان 300 بیشترن. 300 نفر هستید. آره آفرین. بیشترن. همشون هم اهل همین روستا بله و همه مال روستا خودمون هستن. دست شما در نکنه. خواهش میکنم. خدا قوت ان خیلی شاءالله خواهش سلامت میکنم. باشید. خیلی آقا خوش کمکتون میکنن؟ بله شوهرم هستن. به، به، با به. همکاری با هم. به به. کمک خواهش نکنه میکنم. دیگه نمیشه دیگه باید کمک کنه. آره. در آقایونم باید کمک بدن. بله. خانوما. بله خدا قوت آقا ان خواهش شاءالله میکنم. که موفق باشین. خدا خواهش برکت میکنم. بده. خیلی ممنون. سلامت باشید. آقا شما به خانم‌ها کمک میکنید تو فروختن؟ چون قبلا اینجا بودن شما تشریف نداشتین. یعنی تازه ما اگرم کمکشونیم یکی رو خانه ما اصلا راه من نمی‌کنه اون گواه حتما کمکشیم. خونه رات نمیده. خانم چیز همسر ایشون هستن دارن به همسر کمک میکنن ولی نونوایی توسط خانم‌ها داره اداره میشه. آره توسط خانم‌ها به شرط کنم برای شما کام کنیم. اما دل لحاظ کیفیت دل لحاظ نونی هم اول می‌ذارم. بله چه اتفاقی بیفته برای شما خوب باشه؟ خوب باشه اول بیمه‌مون مجوز بهمون بیان که بیمه‌مون کنن بعد کیفیت آردم اصلا کیفیت داره. یعنی شما ماشاءالله از نظر مثلا بگی آقا پول و فلان اینا چیزی زیاده شده اونا هم شرطن الان ما اصلا تو جامعه مدرسه سایبونی درست یعنی اولویت شما بیشتر بیمه نگاه کن این زحمت ما در برابر درسته این زحمت ما اول به خاطر خدا بعدم رضایت مردم اما واقعا زحمت رو در برابرش چی مالی اصلا نیست فقط اون یه سرگرمیه در اصل نه کار پرزحمتی هم هست واقعا زحمتش بالا اما کم درآمد کار طاقت فرسایه واقعا مثلا آنچنانی که به درآمد داشتن نگاه داریم چشم دوست داری تو روستا چه اتفاقی بیفته که خوب باشه برای شما؟ چی بود؟ پسیده خوب بیاره من از زیر دست خوب بود هستیم و خوبه دوست داریم انشالله که سلامت باشی خدا سلامتی بده به شما بفهمید کارتون رو برسید خیلی ممنون به چه سلطنتون بفهمید این کشاورز نمونه شما خوبی؟ سلامت میگن کشاورز نمونه هستی کشاورزی نمونه بیم اول الان نه چرا؟ ده الان کشاورزی هم ناریم اونو بازنشست هم بیم چیز ما تایی خونی
امان هم سخون زنه مونیم خانداری مونیم در این فروشگاه چی بودیم چی خدا شکر باز بازنشست شدی. بازنشست بیم. دارین استراحت. چی کنیم؟ اول که داشتیم گوسفند داشتیم زمین داشتیم رفتیم این سرا کشاورزی میکردیم اما الان هیچ ناریم. الان مشکلات زیاد شده بله. چی گرونی و افتیمونه و بله بله نه بفهم قبول دارم آره. بله. به حال گرونی همه جا هست مردم گرفتارن. مثلا الان ما کشاورزی ها قبلا رونق داشت مردم به حال با هم صمیمی نو بودن. پختیم و نو داشتیم گندم داشتیم همه چی مفت بی آب برق همه چی داشتیم اما الان همه چی پیل به جای برق جای گاز جای نو بخری نه هم کسب کاسبی ایمان فروشگاه خوبه که جون منم مثلا فروشگاه خود نقدمون میاد نصیحتمون میاد کارمون منره نسیه هم به شما میدن میان اگر نیان پیل داریمو نه چی هر رو بین درته کو ما نصیحت میان تا ما بینم یارانه گیرمو بفته خدا بیاریم پیلش به این وش این شرکت اتحادیه زنان به هر حال خوب اونم خوبه آبادیه دیگه آباده اونم خیلی خوبه آمادگی که داره وقتی هن می وام میومو کمک میومو تا تیکه بیمش باشه اونم خیلی خوب است این انشالله که سلامت بشه سلامت بشه فکر کنم شرکت تامین شما سعی میکنید قیمتاتون با قیمتای بیرون متفاوت تره درسته؟ بله من همیشه سعی میکنم که مثلا جوری باشه که مردم توان خرید داشته باشن الان حاشیه‌نامه هم فرمودن که نسیه و حالا نسیه نه حالا به حال حساب دفتری و دیگه همه دوست و آشنا و فامیلن دیگه غریبه خودی آشنا بیاید کمک می‌کنن نسیه خود مثلا حالا کی دارم این روغن ما خورم رو در مونکی خدا می‌آورد انشالله که سلامت باشید انشالله که سلامت باشید خدا بهتون خیر بده من یه خانومی هستم که روی پای خودم وایسادم شرکت رو تأسیس کردم هم پدر بودم هم مادر بودم اونا مثل من زندگی نکردن کسی نمیدونه من چند بار زمین خوردم بلند شدم ولی دیگه این درست نیست بعد از 30 سال برم مثلا کجا دارم برم دیگه باید من بازنشست بشم کسان دیگه که مثل خودم تربیت کردم بتونن راه منو ادامه بدن شرکت ها رونق داشته باشه اقتصاد ایران کلا اقتصاد کشور با همین مشاغل کوچیک خانگیه فقط بپرسید اینجا ما چه کار کردیم برای خانم‌ها مشغولن کار میکنن ولی من دوست ندارم من نمیدونم من نمیخوام کی مدیر کل باشه کی رئیس باشه من اصلا همه برام یکیان همه مثل برادرای منن ولی واقعا اینو بیان رسیدگی کنن نه تنها استان لرستان شاید استان‌های دیگه باشن شهرهای دیگه هم باشن اگه واقعا میخواین شرکت ها فعال بشن پویا بشن به ما کمک کنید دست شما در نکنه یه دست به ما تکون میدید خداحافظ شما